امروز میخوام واسهتون یه لواشک سالم و طبیعی خونگی درست کنم. تو این ویدیو بهتون یاد میدم بدون هسته‌گیری، بدون پوست، بدون اینکه روش خاک بشینه یه لواشک خوشمزه و لذیذ درست کنیم که سرشار از ویتامین و فیبره. یکی از بهترین تنقلات و سالمترین میان وعده است که هم بزرگترها هم کوچیکترها از خوردنش لذت میبرن، مخصوصا بچه‌ها که هر میوه‌ای رو نمیخورن ولی عاشق لواشکن. در کنارش بهتون یاد میدم با آب لواشک بستن یخی طبیعی درست کنید که تو این روزای گرم تابستون خیلی میچسبه. روش درست کردن گل رز با لواشک رو هم قراره تو این ویدیو آموزش بدم. پس کانال رو سابسکرایب کنید و بریم که درستش کنیم. سلام، من لیلا هستم. اینجا کانال لیلا لایف هست. به کانال خودتون خوش اومدید. دو نوع آلو داریم، ترش و شیرین. اگه میخوایم لواشکمون کاملا ترش باشه از آلوی ترش، آلبالو، زرشک یا کیوی، یا اینکه اگه بخوایم خیلی ترش باشه کمی جوهر لیمو به میوه ها اضافه میکنیم. اگه میخوایم کاملا شیرین باشه میتونیم از انواع میوه های شیرین مثل زردآلو، هلو، آلوی شیرین و هندونه استفاده کنیم. حالا اگه بخوایم که لواشک ملس باشه ترکیبی از میوه های شیرین و ترش استفاده میکنیم. اگه فقط میوه ترش داریم یه مقدار شکر بهش اضافه میکنیم که طعم ملس پیدا کنه. این آلوچه ها به وقتش ترش و ترد بودن. به مرور زمان که رو درخت میمونه قشنگ رسیدن و شیرین شدن. واسه اینکه یه طعم ملس داشته باشه با آلبالو قاطی میکنم. خیلی خوشحال میشم توی کامنت واسم بنویسید از کدوم شهر، کدوم کشور همراه من هستید. میوه های چیده شده رو میشورم تا گرد و غبارش بره. به ازای 1 کیلو میوه نصف لیوان آب اضافه می کنم. بالفرض اگه 4 کیلو میوه باشه 2 لیوان آب توی قابلمه می ریزم. میوه‌های تابستونی آب دارن. احتیاج به آب اضافی ندارن چون قراره خودش آب بندازه. این مقدار رو هم که اضافه می کنم واسه اینه که تا میوه بخواد شروع کنه به نرم شدن و آب انداختن ته نگیره. با حرارت متوسط میذارم تا آب به جوش بیاد. در قابلمه رو نمیبندم. میوه موقع جوشیدن کف میکنه و ممکنه سرریز بشه. هر از گاهی میوه ها رو زیر و رو میکنم که حرارت به همه میوه ها یک دست برسه و نرم بشن. چه آلوهای آبداری! ببینین چقدر آب انداخته. اگه آب بیشتری اضافه میکردم اون وقت خیلی آبکی میشد. البته هیچ ایرادی نداره ها. در ادامه بهتون یاد میدم که با آب لواشک چی درست کنید. نیازی نیست میوه ها موقع پخت له و لورده بشه. در حدی که هسته راحت جدا بشه کافیه.
البته اگه له شد مشکلی نیست. ولی چون قصدم اینه آب لواشک رو به جای نوشابه سر سفره بیارم، میخوام که میوه ها بیشتر از این له نشه و آب لواشک شفاف و یک دست باشه. میریزمش توی آبکش تا گوشت و هسته رو جدا کنم. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید، لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو حتما لایک کنید. توی قسمت کامنت ها یه قلب قرمز یا یه گل بذارید. این کار شما کمک میکنه که این ویدیو به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. ممنونم که از کانال خودتون حمایت میکنید. به یه آبکش و قابلمه دیگه هم احتیاج دارم. این آبکش رفیق روزهای لواشک پزی منه. خیلی کارم باش راحته. هنوز داغه و داره ازش بخار در میاد. نمیشه با دست هسته گیری کرد. فعلا با پشت قاشق لهش میکنم. میوه ها از داغی افتادن. با کف دست هسته گیری رو انجام میدم. گوشت میوه رو از آبکش رد میکنم. خیلی دوست دارم بدونم شما لواشک رو با دست درست میکنید یا دستکش. من خودم که اینجوری راحتم. شما رو دیگه نمیدونم. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت واسم بنویسید. توی مخلوط کن هم میشه لواشک درست کرد. اون واسه میوه هایی که درشتر از آلبالو هستن که هستشون راحت جدا میشه، مثل زردآلو، هلو، آلو. اما وقتی که پای آلبالو بیاد وسط، بهترین راه استفاده از آبکشه. توی مخلوط کن میوه با پوست وارد لواشک میشه، ولی انقدر پوره میشه که به چشم نمیاد. خیلی راحت هسته و پوست و ساقه رو از گوشت میوه جدا کردم. کارمون تو این مرحله تموم شد. با دست تمیزی که بهش پوست میوه نچسبیده باشه، گوشت میوه‌ای که زیر آبکش جمع شده رو تمیز میکنم. حیفه. اگه از این آموزش خوشتون اومد، حتما لایک کنید و نظرتون رو بنویسید و کانال رو سابسکرایب کنید. قابلمه رو میذارم روی حرارت متوسط تا ریز بجوشه و غلیظ بشه. توی این مرحله نمک یا شکر اضافه نمیشه، چون حجم مواد زیاده، ممکنه توی طعم سازی اشتباه بشه. اینم از آب لواشک که باهاش شربت یا اسکیمو، همون بستنی یخی میوه‌ای درست میکنم. هر از گاهی مایع لواشک رو زیر و رو میکنم تا ته نگیره. روبی هم که هر لحظه دلش ناز میخواد. رفته رفته مواد لواشک غلیظ میشه و ممکنه که به اطراف بپاشه. یه دونه از این روغنگیرا روی ظرف میذارم تا خیالم راحت باشه، چون خیلی داغه. مواد به غلظت رسیده و آب اضافهش گرفته شده. آماده است که واسه خشک شدن بره تو سینی پهن بشه. تو این مرحله که رسیدیم، اگه تصمیم دارید به لواشک نمک یا شکر اضافه کنید، این کار رو خیلی با احتیاط انجام بدید، چون بعد اینکه خشک میشه و آب اضافی لواشک تبخیر میشه، این طعم خیلی قوی تر میشه. ممکنه که زیادی شور یا شیرین بشه. من دوست ندارم اینا رو اضافه کنم. طعم واقعی یا خالص خود میوه رو ترجیح میدم. شما چطور؟
اگه مشنبا تو دسترس نباشه میشه به جاش کف سینی رو چرب کرد و مایع لواشک رو توی سینی ریخت. بعد خشک شدن راحت جدا میشه. حالا که مشنبا دارم، واسه این که موقع کار تکون نخوره کف سینی رو خیس میکنم، بعد مشنبا رو روش میکشم. اینجوری مشنبا به کف سینی میچسبه و کار کردن راحت تر میشه. این مشنباها کیسه نون لواشه. تمیز شستم، آماده است واسه پهن کردن لواشک. مواد کاملا سرد شده. با خیال راحت میتونم لواشک رو روش پهن کنم. اما اگه داغ بود این کار رو انجام نمیدم. خطرناکه، میکروپلاستیک از خودش آزاد میکنه و واسه سلامتی مضره. اگه مایع داغ باشه از مشنباهای نسوز استفاده میکنم که مخصوص این کاره. میتونیم یه مقدارش رو مثل رب بذاریم کنار تو فریزر نگهداری کنیم تا موقع پخت به جای چاشنی توی غذا بریزیم. یا اینکه مثل رب آلو بعد خنک شدن بهش نمک زده بشه و نوش جان بشه. من که خیلی دوست دارم. دهنم آب افتاد. شما رو دیگه نمیدونم. دقیق نمیشه گفت چند روز خشک میشه، چون بستگی به ضخامت لواشک و دمای محیط داره، اینکه هوا آفتابی باشه یا ابری. اما اگه بخوایم یه روزه در عرض چند ساعت لواشک رو خشک کنیم، یه روش راحت بهتون یاد میدم. یه قابلمه آب رو میذاریم روی اجاق تا به جوش بیاد. زمانی که آب به جوش اومد حرارت رو کم میکنیم. سینی فلزی لواشک رو میذاریم روی قابلمه و هر از گاهی سینی رو میچرخونیم و آب توی قابلمه رو کنترل میکنیم که خشک نشده باشه. حرارت کم باشه تا دور لواشک تیره نشه. یا اینکه بذاریم جلوی باد پنکه و کولر. اینجوری در عرض چند ساعت لواشکمون حاضره. تو فضای باز خشک شدنش چند روز طول میکشه. حتما روش رو میپوشونم تا گرد و غبار و حشره ها روش نشینه. این کار رو با پارچه نازک انجام میدم که هوا در جریان باشه. تو مرحله خشک شدن عجله نکنی. حالا با این همه آب لواشک چه کنیم؟ میتونیم باهاش یه نوشیدنی خنک، چه با شکر چه بدون شکر، درست کنیم و به همراه غذا جایگزین نوشابه نوش جان کنیم. یا بریزیم توی قالب و بذاریم داخل فریزر. اون وقت یه اسکیمو یا بستنی یخی میوه‌ای خوشمزه داریم. موقع پذیرایی از مهمونم میشه از آب لواشک استفاده کرد. به همراه شکر و یخ میشه یه نوشیدنی خوشمزه خنک تابستونی. حالا اگه از آب لواشک خیلی اضافه بیاد میریزم توی پارچ و به در همسایه ها پخش میکنم. خلاصه راسشو میکشم، نمیذارم یک قطره از آب لواشک هدر بره. حالا اینکه لواشک چقدر خشک شده هم خیلی مهمه. با انگشت روی لواشک فشار میدیم. بعد از خشک شدن نباید به دست بچسبه. اگه لواشک به دست چسبید یعنی بازم نیازه که قشنگ خشک بشه. اگه لواشک خوب خشک نشه و همینطوری تا بشه و بیرون از یخچال یا فریزر نگهداری بشه، شروع میکنه به کپک زدن. بعد از اینکه پلاستیک زیرش رو جدا کردم، برای شروع گل رز اولش رو 2 دور ساده لول میکنم. از پشت لواشک با انگشت شست لبه پایینی رو میدم بالا، یه پیچ کوچولو. بعد با دست راست لواشک رو یه دور میچرخونم. همینطوری ادامه میدم تا تموم بشه. حالا اگه بخوایم گل رز بزرگتر باشه، یکم دیگه لواشک میبریم و سرش میدیم. انقدر خوشمزه شده که مطمئنم دیگه از بیرون لواشک نمیخرید. حتی بچه هم خیلی دوست دارن. روبی عاشق همچین تنقلاتیه. از لواشک نمیگذره. اگه درستش کردید تو کامنت واسمون بنویسید طعمش چطور بود.
آب لواشک حساب یخ زده. قالبو میذارم داخل آب یه چند ثانیه بمونه تا راحت ازش جدا بشه. خیلی خوشحال میشم این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. اونا هم این آموزش جذاب و خوشمزه رو ببینن. به به، بدون شکر، طبیعی، سالم، تو این گرما خیلی میچسبه. پیشنهاد میدم حتما امتحانش کنید. یکی دیگه از سالم ترین و خوشمزه ترین میان وعده ها و تنقلات که میتونید برای خودتون و بچه ها آماده کنید کشک خشک محلیه. همون کشکای گرد و خوشمزه. میتونید از طریق این آموزش به راحتی درست کنید و نوش جان کنید.